سرماخوردگی یکی از رایج‌ترین انواع بیماری که در بین کودکان و بزرگسالانه و از این فصل شروع میشه و باید برای مقابله یا حتی درمان با اون برنامه داشته باشید. سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما دوستان عزیزم، پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم. مثل همیشه لایک و کامنت و سابسکرایب شما باعث انرژی بیشتر من میشه و همونطور که مستحضر هستید ما در این چنل ویدیوهای با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها رو داریم. پس اگر این ویدیوها رو دوست دارید در سابسکرایب کردن این چنل شک نکنید و این ویدیو به همراه این چنل رو به دوستان آشنایان خودتون معرفی بکنید و لینک براشون بفرستید. شاید هر ویدیوی ما سوال یا مشکل اونها هم باشه و اونها هم افتخار بدن و به خانواده ما بپیوندن. اما در رابطه با سرماخوردگی، ویروس سرماخوردگی نوعی عفونت مصریه که دستگاه تنفسی فوقانی، بینی، گلو، سینوس ها و نای رو تحت تأثیر قرار میده. بیش از 200 نوع مختلف ویروس وجود داره که میتونه منجر به بروز این بیماری بشه، اما بیشتر سرماخوردگی ها توسط ویروسی به اسم راینو ایجاد میشن. اما خب جدیداً کرونا هم اضافه شده و بیشتر کرونا میدونند علت سرماخوردگی رو، اما آنفولانزا هم وجود داره و همچنین حساسیت هم وجود داره، اما علائم همشون یکسانن و ما قبلا در این رابطه ویدیویی ساختیم که اون رو براتون در قسمت کارتا قرار میدم. اگر دوست داشتید حتما اون رو مشاهده بکنید. تفاوت بین کرونا، حساسیت و سرماخوردگی رو اونجا به وفور براتون توضیح دادم و در اینجا فقط در حد یک اشاره از روش رد خواهم شد. علائم ویروس سرماخوردگی قاعدتا فشار سینوس ها، آبریزش بینی و احتقان بینی، پر شدن بینی، از دست دادن حس چشایی، از دست دادن بویایی، عطسه کردن که علت عطسه در این بیماری تحریک مخاط بینیه، ترشحات آبکی از بینی، ورود مواد و ترشحات بینی به گلو، کاهش حس شنوایی، احساس پر بودن یا گرفتگی گوش ها، از دست رفتن تعادل، گوش درد، تورم و قرمزی گوش خارجی، عفونت در گوش میانی، سرگیجه یا زنگ زدن در گوش، حس وز در گوش ها، ورم ملتهمه چشم، قرمز شدن سفیدی چشم ها، حساسیت به نور، تورم پلک ها، خروج ترشحات سفید شفاف یا زرد از چشم ها، آبریزش و خروج اشک از چشم ها، خروج ترشحات غلیظ از یک چشم، خارش چشم ها، التهاب قرنیه، سنگین شدن سر، تورم غدد لنفاوی، لرز، بدن درد، تب درجه پایین، ناراحتی قفسه سینه و مشکل در تنفس عمیقه. در اینجا تقریبا تمام علائمی که میتونه در ویروس سرماخوردگی و ویروس های مشابه به وجود بیاد گفته شد. البته که تشخیص این بیماری برای افراد کار سختی نیست. برای درمان ویروس سرماخوردگی در خانه میتونید از این راه‌ها استفاده بکنید. این راه‌ها همچنین میتونن برای پیشگیری از ابتلا به سرماخوردگی هم مفید باشند. مصرف مایعاتی نظیر آب و آب میوه یا آب لیموی گرم به همراه عسل، چون به تسکین احتقان کمک میکنن، کم‌آبی بدن رو از بین میبرن. و همچنین از مصرف قهوه و نوشیدنی های کافئین دار بپرهیزید، چون میتونن به تشدید کم‌آبی کمک بکنن. البته در صورتی بپرهیزید که نمیتونید آب زیادی در طول روز مصرف کنید. در غیر این صورت منعی نخواهد داشت. داشتن استراحت کافی قطعاً یکی از عوامل دیگر هستش که بدن بتونه برای بهبود یافتن پس از ابتلا به ویروس سرماخوردگی ریکاوری بشه و با این ویروس بجنگه. مصرف عسل به همراه چای به کاهش سرفه در بزرگسالان و کودکان بزرگتر از 1 سال کمک میکنه. عسل دارای خواص آنتی باکتریال و ضد میکروبی فراوانی که در تسکین سرفه عملکرد بسیار موثری داره. بر اساس تحقیقات تنها 10 گرم عسل قبل خواب میتونه کودکان رو کاملا از سرفه کردن مسئول نگه داره. استفاده از دستگاه بخور سرد
از دیگر کارهایی است که توصیه میشه، بیشتر هم برای پیشگیری از ابتلا به سرماخوردگی، چون دستگاه بخور سرد یا دستگاه رطوبت ساز میتونه به هوای خونتون رطوبت اضافه کنه و به تسکین احتقان کمک بکنه. و اما بر اساس برخی از تحقیقات صورت گرفته برای کاهش دوره این بیماری یکی از ترکیبات فعال اکیناسه هست که شامل فلانوئید هاست. فلانوئید ها مواد شیمیایی هستن که خواص درمانی زیادی برای بدن دارن. مصرف اونها میتونه خطر ابتلا به این بیماری رو تا بیش از 50% کاهش بده. مصرف سبزیجات و گیاهان و ادویه‌جات، البته ادویه‌جات مثل فلفل دلمه‌ای، فلفل قرمز و بروکلی درسته که سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنن، اما تحریک کننده هم هستند و در برخی از افراد که دچار حساسیت هستند نباید مصرف بشن. در دسته دیگری که به این مواد حساسیت ندارن یا باعث تحریک مجاری تنفسی و گلوی اونها نمیشه، قطعا خوردنش منعی نخواهد داشت. در همه افراد یکسان نیست مصرف ادویه‌جات و به این نکته خیلی خوب دقت کنید. برای سرماخوردگی چی خوبه؟ ببینید، دمنوش اکیناسه یکی از عصاره‌های گیاهی که برای درمان و تسکین علائم این بیماری مصرف میشه. اجزای موجود در عصاره این گیاه میتونه به حمایت سیستم ایمنی بدن کمک کنه. دمنوش نعنا برای کاهش گرفتگی و احتقان بینی و پاکسازی راه‌های هوایی درگیر شده بسیار مفیده. چای نعنای تند یا نعنای فلفلی هم میتونه درد و التهاب بدن رو کاهش بده و در کل انرژی رو زیاد بکنه و اون حالت کرختگی و بی‌حسی رو در دوران سرماخوردگی از بین ببره. دمنوش آب گرم، لیمو و عسل که بارها بهش اشاره کردم. دمنوش بابونه، گل‌های بابونه برای کمک به خواب بهتر در این بیماری بسیار مفیدن. دمنوش زنجبیل که همونطور که گفتم ممکنه برخی از افراد زنجبیل باعث تحریک مجاری تنفسی اونها بشه و قطعا بهتره که مصرف نکنن. اما در افراد دیگه چای زنجبیل میتونه تسکین دهنده قوی برای گلودرد در سرماخوردگی باشه. همچنین دمنوش چای سبز یکی از بهترین دمنوش‌های گرمی که میتونه خواص بسیار زیادی رو داشته باشه و آنتی اکسیدانه و برای از بین بردن باکتری ها و ویروس ها بسیار مفیده. داروهای سرماخوردگی هم که خب بر همه کاملا مشخص و مبرهنه که چه چیزهایی هستن. برای دسته ضد احتقان بینی میتونید از داروهای ضد احتقان استفاده بکنید که حالا به صورت قرص، اسپری و قطره مایع موجود هستند، مثل سودافد یا فینیلافرین. دکسترمتورفان و داروهای ضد سرفه میتونن بسیار موثر باشن برای جلوگیری از سرفه در سرماخوردگی. اکسپکتورانت به رقیق و شل شدن مخاط کمک میکنه. آنتی هیستامین ها آزاد شدن هیستامین رو مسدود میکنن. هیستامین ماده طبیعیه که وقتی در معرض آلرژن ها قرارش بدیم بدن اون رو آزاد میکنه و آنتی هیستامین ها میتونن اونها رو از بین ببرن. آنتی هیستامین هایی مثل دیفنهیدرامین، دوکسیلامین و نایکویل که میتونن باعث از بین رفتن عطسه، خارش گوش و چشم و آبریزش چشم و سرفه و ترشحات بینی بشن. مسکن ها هم که قطعا میشناسید، آسیتامینوفن، ایبوپروفن و ناپروکسن که میتونن مفید باشن برای این بیماری. مواد غذایی که بسیار مفید هستن شامل سوپ مرغ، هیدراته نگه میداره بدنتونو و میتونه افزایش انرژی داشته باشه برای شما. آب سبزیجات که تقویت سیستم ایمنی رو به همراه داره و آنتی اکسیدان های ضروری رو به بدن میرسونه. سیر هم از مواردی است که برخی از افراد نسبت به اون آلرژی و حساسیت دارن، اما در بقیه افراد میتونه تقویت سیستم ایمنی و رفع گرفتگی بینی رو به همراه داشته باشه. زنجبیل هم همینطوره و میتونه رفع حالت تهوع دلدرد و کاهش التهاب مجاری تنفسی رو به دنبال داشته باشه. چای داغ هم آنتی اکسیدان قویه و میتونه برای رفع گرفتگی بینی بسیار مؤثر باشه. در کل برای پیشگیری از ویروس سرماخوردگی شستشوی مرتب دست تا داشتن تغذیه مناسب، دوری از افراد بیمار و در معرض هوای سرد قرار نگرفتن تا حد امکان میتونه بسیار مفید باشه و پیشگیری بکنه از ابتلا به این بیماری. اما هر کاری بکنید به احتمال خیلی زیاد به این ویروس دچار خواهید شد و
نگران کننده نیست. با آرامش به درمان اون بپردازید. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.